با شما هستیم در این بخش و حاجی اکبر زرگر با ما هست و امروز قصه و گپای ما در مورد بازارهای لیلامی فروشی است که آیا در گذشته مردم در کابل و دیگر ولایت‌ها لباس لیلامی یا لباس دست دوم خریداری میکردن یا خیر؟ حاجی صاحب سلام، صبحتان بخیر، خوش آمدید. سلام علیکم، صبح شما بخیر، صبح کسایی که ما را از دور نزدیک میبینه بخیر، صبح برادرایی که زحمت میکشه، صبح کلشان بخیر. بسیار خوش آمدی حاجی صاحب. خوش باشی. امی حاجی صاحب که میبینیم اونمو درد ما، رنج ما، مریضی کل گم میشه. میگن لیلامی فیشن ارسان اما شیک. باش که حاجی صاحب چقدر بایی باور هم نظر است نیست. حاجی صاحب همون طور است میگن که لیلامی فیشن ارزان اما شیک است. امال جان قند، اگر نظر مرا بخوایی بله که نظر مرا کسی قبول کنه با قبول میکنه امیال شکرانگی را میکشم که نه تو لباس لیلامی داری نه مریم جان نه ما. ولی جرابم لیلامی سینه، باور کن جرابایم پیش از لیلامی میگیرم. امال جان قند، وقتی که لیلامی برآمد اگر غلط نکده باشم، اگر مستفیدا با ما هم نظر باشند که ما را خراب کرد لیلامی. چرا؟ حال ما همین لباس پوشیدن افغانستان ای توی یک قسم گده بعد معلوم میشه این قسم نبود. سیکو امال جان قند، بازاران و لکا نفر ما را لیلامی بیکار ساخت. ما از طرف برادرای هزارجات ما بهترین جرابا، دستکشا، جاکتا، همه چیز داشتیم. 1500 نفر روز 1500 نفر شد در شرکت نساجی شیرخان خیل کار میکرد. چه شد مردم؟ در جبل سراج کار میکرد، در پل خمری کار میکرد، در بگرامی کار میکرد. کل یار لیلامی چی ساخت؟ ماد ساخت. اما چیزایی که ما خود ما داشتیم، مقبولترین چیزی را آمدن به نام از اینکه خارج میره، کلش جمع کردن بردن تا حالا میره. این لباس های ما به خارج میره. نساجی را خراب کردیم، خود ما خراب کردیم. خب گپ سریز که اگر مشکلات ما می داشتیم، همون تکه ها که لیلامی نبود و همون چیزها را که جور میکردیم، این تو نمی شد. یکی بیکاره شد، نه بیکاره که شد هر کس آمد از بغلش گرفت رفت. سعی که چقدر خیاط های ما بیکاره شد. ما یک جور کرتی را می رفتیم، نوبت می گرفتیم، چند دفعه خامکوکش را می پوشیدیم، با خیاطا بسیار احترام می کردیم که باید کرتی ما بود و ملباس های می پوشیدیم. یک چیز دیگه بگویم که امال جان قند، ما در کوکبند که لباس های پدر هم از برادر هم از کل اگه بند می شد، هر کدام بوی خود داشت. لباس نو که کسی می پوشید بوی هم انسان دو می شد. این میاله لیلامی از بازار که میاردش پوشیده پس در خانه کشید دلش دیگه نمیشه که بپوشه. لیلامی چی فایده داره به ما؟ در کدام عروسی، در کدام محفل های خوشی از لیلامی استفاده میشه؟ فقط پیسه سوزانه که هست و عوارم خراب کنه که یک روز درش بتن. دیگه کدام فایده داره؟ خواهی صاحب راست میگم، اون لباس هر فرد بوی به خصوص خود داره. یک رفیق بله. نو نو است و من روان کرده و تو نمو بویش داره هنوز. اینه امال جان قند، یک موضوع دیگه که می لباس های وطنی خود ما و شما هم زیبایی خود داره، هم دستدوزی می باشه و هم زحمت زیاد و حال به خاطری که مردم یعنی عادت کردن در خریدن لباس های ارزان نمی خرن لباس های مریم جان. یک وقتی که نو رواج شد که آمادم که رفت از طرف خارج که یک جرابی رو می آورد، بازی را کسی پوشیده نمیتونست در وقت ما. ایره چی میکنن؟ باز میکنن، تارایش از سران میبافتن. ما کل جاکت های داشتیم، ما جاکت های ما بوت ما در تمام جهان نبود، یک جوره بود 3 سال ما بپوشیدیم. دیگه مریم جان بر ما بسیار چیزا، موتر 0 کیلومتر بر ما میامد. موتره حالا می آید در راه میمانه، نیمیش از دیگه چیز در نمیشه. ما رو بیخی بدبخ ساخته. همه چیز ما یک بار مصرف باره شده، دست دویم دست اول. ایگه پا چی بیده کنم لباس کار می پوشیدیم؟ یک روز دوگاه می یاد کردم اگر لباس ما در یه دوختام نمی شد، تکش بر مردم نشان می دادیم که ما لباس خریدیم اما خیاطی نشده. خیاطای ما بسیار فوق العاده. اینمی بازار خیابان 50-60 دکان تا صبح روز تا بگه بودسازی بود.
بوتا میرفتی اندازه پایت میدادی با پایت با ذوقت با شوقت میساخت. من زرگر بودم یک وقت برای شما که در زمستان برای سیاسرا موزه میساختن، من پیشوری از یه پشت سر از این از نقره و از برین میساختم. این یک سیستم بود دار کی را بگویم چی کنم. این لیلامی بازارای ما را بند انداخته، یک تایی به درد میخوره. من یک روز بسیار شوق محمد سی سی رو به در پاکت بردم خانه که یک توت لطر در پاکت ماندی نجا کردی در پیران کلش. من از این چیز خوش نیستم، از بایسیکلای دست دویم خوش نیستم، از موترای دست دویم خوش نیستم، هر چیز امو دست اول. به خدا مریم جان لباسی، حالا به خودتان معلومه لباسی که تو از خیاطی میپوشی این لباس لباس است. ما در قدیما حتی پیوند میکردیم، جای کالای ما میشرید از تکه خودش پیوند میکردیم. حتی بوت خدا ایچی میکردن آی صاحب، بوت خدا میرفتن ایچی میکردن پینه میکردن. لباس این برادر دیگه برادر نمیپوشی، در کی خصوصات یک بوی خاص داره. و خدا ما لباس های پدرم از برادرم از بوی میشناختم. حالا بوی چقلا شد باش که آیش سایب یک پرسان بکنیم از نظر از یا زمستان چقدر مانده. او هفته آمد در رابطه با موتا صحبت میکرد که اینه قدر وقت مانده اینه قدر نمانده ایش امال جان قند نظریات امال جان قند امروز اینمی امروز بخیر تعمل کو برا سبا میتونی در هر کو بیابان در هر جایی که بری تو را خنوک نمیزنه. به اصطلاح قدیم نه او گپ مانده به اصطلاح قدیم که شخ نمیمانه کسی چله خوش کلاس میشه امشب یا فردا شو چل چرکم پیدا میشه داسمان شکارم پیدا میشه چله تر پیدا میشه 20 روز دیگه او چله است. مگر او چله خنوک نمیخوری یک کار بسیار خراب داره که چکک های بالا بسیار پیدا میشه، خانه هایی که ضعیف باشه میغلطه، این نم لای زیادتر میشه. مگر دیگه اخبندی و چیز امروز آخری روزش تشویش نکنیم دیگه که آل شخ نمیشه. نه خلاص است، خنوک نمیخوری دیگه. آل اگر زیر یک قدیفا مگه استراحت کنه به کسی خنک زررش نمیرسه. خنک شدیدترین خنکش اینمی بود که امشب خلاص میشه. آی سب یکم دفعه ما که رفیقایم خوش دارم دوست دارم که برم بازار چندوال یکم جای لیلامی را گیر کنم. از لیلامی زیاد کار آمد سایی سایی خبر صورت رفیقای تان بودن اون زمان ها که همونطور برن بگن بریم یک جای لیلامی را پیدا بکنیم. امال جان قند مردم خو هر چیزی که در این مملکت پیدا میشه روزای اول سرش بسار فکر میکنن. بازپسان میفهمند که یعنی چی. امروز بوتایی که در افغانستان میارن بغل چی را الفی میزنن. از برای خدا الفی خود سیر ما چرم داشتیم چی را بگویم بخشت وقت کمه. چرمگری های ما را لیلامی از بین برد. ما چرمگری داشتیم چرا یک پوست حیوانات ما به صدر پسودان میشه. او وقت از موش کار میگرفتن، پیچ سفیدایی که در خانه حوصله و طاقت داشت پنج وقت نماز میخوان دیگه کار دستی داشت، جرابی میبافت، هر کار میکرد. خصوصا کوچای ما بازم اون پشم و گوسفند خدا میگرفتن تاو میدادن باز رسوان جور میکرد. هر چیز از خود ما بود. ما هیچ چیز کم بود نبودیم. یک مملکت که یک وطن که کل چیز از خودش باشه چرا به دیگاه احتیاج شده. لیلامی خود ما را در به در کرده. چرا لیلامی نخریدین؟ لیلامی خود تنها سر کالا لباس ما نگفتیم. لیلامی خود موتر هم هست. موتر لیلامی چی به درد میخوره؟ صفر کیلومتر باید باشه. ما سیکو چقدر خوب وقت بود میوه ما میرفت شوروی از دو طرف بر ما کروش میامد موترهای صفر کیلومتر. این موترهای والگا در صندوق میامد، از صندوقی را باز میکردیم. بوی کمپانی تو کله ما را پیش میکردیم میگفتیم بوی کمپانی ما. بوی کمپانی گم شد. یک رقم گارت آواز میکنن دیگه خدا نشاننده تا دو آز کردن گارت که باشی دلت بد بد میشه. اگر لیلامی فروش ها سر ما قرم کنند آجی سای باز بعضی از لیلامی فروش ها بیخی اما جنسشان از مال نوم که قیمت مفروشن میگن که
یکبه میکنن که تا بخورن. آنه که خورد خورد خصوصا سیاسرات دل پاک دارن، یعنی میگه واقعیت اینمی بیش هست. ما برشان میگم که صدر پا بکنم بگو در پا میتی با صدایت میکنن از را. باز ایمال شاید دیده باشی بعضی از کسانی که لیلامی فروشی دارن باز بخی اصاب خوشان بخی خراب میباشه که اما گپ خود تناجی سب بش بگیره در پا میتی بخی کت جنگ میکنن. او داریش که می او علا مالی را ارزان تلبیستم یک قر میکنه و پسان صدای کنه. در افغانستان همه تو یک قانون مانده فکس نیست، فکس نیست، فکس هم که از بین برده می لیلا می بایی میکنه صدر پا میتر بیست رو صدا میکنه اگر بود در پا ایران می بود. این گفایت خوش همکارای محمد از بیرون آمدن نه؟ نه خوش شانگه بیا نبیا بسیار چیزا را ما افسوس افسوس که وقت ندارم که بگویم کل چیز ما را لیلامی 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 امروز کدام در پروگرام امی برف میره چی میگن که سر برف را میرن؟ خو اسکی آه فکرت باشه خارجه هم از جرابای یزارگی ما استفاده میکنند و بعد و ما لیلامی رای کده سه روز بعد پوریش از بین میره و مالای خوب ما را میبرن بجایش لیلامی را نه از ما کل چیز ما اگه کنام شده باشه انتیک میشه افغانستان تمام چیز آجی سب زنده باشی خدا تشکر جوان بمانید. همونطور ما وقفه میگیریم خبرهای ساعت 8 هم تقدیم میتونم. سلام دوستان عزیز، برای دیدن ویدیوهای قبلی ما اینجا را کلیک کنین، برای پیوستن با چینل یوتیوب ما اینجا را کلیک کنین.